خانه به گل نشسته است و پاروها شکستند. به هوایم اگر بیایی نه به بوی دریا و نان میرسی، نه به عطر نارنج و برنج، و نه شمعدانی گل خواهد داد در چشمهات. من غرق باران و مهم و در اسرانه های ایوان زیر سیگاری را پر می کنم. سالها صبح به صدای تلخ قاشق در استکان خیره بودم، سر رفته از آشپزخانه و به چشمی ها چشم دوخته. شاید کسی بیاید، کسی که مرا از روی شانه هایم بردارد. خستم و باید جانم را تا لبهایم بالا بکشم.